با سلام، گیاه امروز گیاه آستروگالوس هست. به فارسی بهش میگیم گون. بزرگترین جنس ایران از لحاظ تعداد گونه هست. حدود 800 گونه گون ما توی ایران داریم. بعضی از این گونه ها ارزش دارویی دارن، بعضیشون ارزش صنعتی دارن. شاخصترین محصولی که از البته همه گون ها نه، تعدادی از گونه های گون گرفته میشه کتیرا هست. همچنین گیاهان دارویی از جنس آستروگالوس مثل انزروت رو در طب سنتی داریم. برای اطلاعات بیشتر میتونید به کانال زیر مراجعه بفرمایید.